سلام، من ملیکام. امروز اومدم با یه انار شیرین یا آموزش ژله تنبلونه ولی خوشمزه. اول انار شیرینمون رو دون میکنیم. حتما انارمون شیرین باشه. ته ظرف پهنش میکنیم. بعد ژله رو که با 2 لیوان آب، 1 لیوان آب جوش و 1 لیوان آب سرد ترکیب کردیم و به انارایی که دون کردیم اضافه میکنیم. این سری قرار نیست ژله رو از قالب در بیاریم. یک کم تنوع برای همه خانواده نیازه. مخصوصا خودمون که ژله درست کردن برامون تبدیل به یک کابوس شده. ولی متاسفانه بچه هامون عاشقشن و لعنتی خیلی خوشمزه است. بعد از اینکه ژله رو 2 ساعت توی فریزر گذاشتیم و کاملا بست، مخلوطش میکنیم. جوری که انار و ژله ها کاملا با همدیگه مخلوط بشن. بعد توی ظرفای مورد نیازمون سروش میکنیم. من چون میخواستیم خودمون بخوریم خیلی توی انتخاب ظرف وسواس به خرج ندادم. مطمئن باشین همه از این تنوع خوششون میاد. اینقدر بچه های من دوست داشتن که گفتن مامان دیگه ژله از این به بعد اینجوری درست کن. نیازی نیست از قالب درش بیاری. حالا ببینید به چه سرعت تموم شد. واقعا به همین سرعت.